سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. آرش هستم، در خدمت هستم. ویدیو تازه، موضوعی که میخوام با هم دیگه بررسی بکنیم و موضوع بسیار مهمیه، یکی از مهارت‌های بزرگ در آینده هستش، اصول مذاکره کردن و نتیجه گرفتن تو مذاکره است. ببینید دوستان، یکی از مهارت‌های فوق‌العاده بزرگ تو آینده اینه که شما به عنوان یک مذاکره‌گر خوب بتونید عمل بکنید در جزء و در کل. به چه دلیل؟ ببینید دوستان، جهان آینده کاملا جهان سوپر الکترونیکیه، یعنی کاملا جهان مجازی. همین کرونایی که تجربه کردید، کلاس شد مجازی، اتفاقا شد مجازی، جلسه ها شد مجازی. این باعث شد که این آینده دنیاست. خب و این مذاکره کردن تو حالت مجازی بدون حضور و این اتفاقات خیلی سخت‌تر از مذاکره حضوری و حالا این اتفاقات. یعنی شما الان در دنیا، حالا ما یه ذره ایران عقب‌تره ولی خب ما به این حالت میرسیم. یعنی مثال میزنم، الان تو ایران هم یه سری فروشگاه این اتفاق رو ایجاد کردن، ولی تو خارج تو زمان کرونا آنلاین شاپای شکل گرفته بود که ویدیو کالی میبردن تو فروشگاه، ویدیو کال همه جنسا رو میدیدی، هر کدوم میخواستی انتخاب میکردی و اون آدم با اصول مذاکره، با اصول نوع فروختن به شما اون کالا رو میفروخت. خب و اینها هم از یک اصول مذاکره میاد، یعنی شما باید اصول مذاکره رو بدونید. ببینید دوستان، مذاکرات سطوح متفاوت و مختلفی داره. خب و من بالاترین سطح مذاکرات رو و بالاترین سطح نگوشیشن اصطلاحاً رو میخوام واسهتون تفسیر کنم، توضیح بدم، از جهت‌های مختلف بررسیش بکنم. حالا شما به فراخور کاری که دارید انجام میدید از اصول متصل، شما یه واسه مذاکره ساده نیاز نیست تمام اصول رو رعایت کنید، ولی مثلا برای یک مذاکره پیچیده تو آینده طبق چیزی که آماری که سایت hire.com میگه که مذاکره کنندگان جزو پردرآمدترین شغل‌های آینده است. یعنی افرادی رو شما باید استخدام بکنید که اینها میرن برای شما حالا توی سری امور مذاکره میکنن و به شما رسید. حالا اون مذاکرات حقوقی، تجاری، نمیدونم غیر تجاری، انتفاعی یا هر چیزی. پس بخش بسیار مهمیه این بحث مذاکرات. البته بماند که خیلی پکیج و اینجور چیزا هم براش هست، من حالا همه رو رایگان به شما میگم، شما استفاده کنید و لذت ببرید. خب ببینید دوستان، هر مذاکره چند تا اصل داره. ما اول اصولش رو با هم دیگه بررسی میکنیم، بعد وارد پارت بعدی و نکات مهمتری میشیم که با هم دیگه بررسی کنیم. ببینید دوستان، اولین چیزی که مذاکره، اصل اول مذاکره حرف زدن و ما توی حرف زدن و صحبت کردن نیازمند درک متقابلیم. حالا درک متقابل یعنی چی؟ یعنی دقیقاً قبل از این که بخوایم مذاکره کنیم، یعنی ما قبل از این که وارد مذاکره بخوایم بشیم، باید موضوع مورد مذاکرهمون از دید طرف مقابل ببینیم. یعنی چی؟ یعنی من میخوام مثلا وارد یک مذاکره بشم راجع به یک خونه، خب که میخوام این خونه رو بفروشم. اوکی، باید به خودم بزنم جای طرف مقابل و دید اون رو نسبت به این خرید بررسی کنم، یعنی من بشم خریدار و بررسی کنم. نکته بعدی، همه این کارو میکنن، میگن خب مثال ایرانیاست دیگه، میگن اوکی تو خودتو بذار جای طرف مقابل، بگو مثلا متر 1.200، حالا اون تخفیف میخواد بکنش 1 تومن. این تا اینجا رو همه میبینن، خب ولی بعدش رو نمیبینن. ببینید دوستان، شما خودتو که باید بذاری جای طرف مقابل که هیچ. نکته دوم که خیلی مهمه و بسیار مهمه، باید روش مذاکره طرف مقابل رو هم برای خودت شبیه سازی بکنی. یعنی تو الان به طرف گفتی 1.200، اون از تو تخفیف خواست و یه حرفی زد، با چه روشی میخواد به تو بگه؟ با چه حالتی میخواد به تو بگه؟ اون چه شخصیتی داره؟ حالا وقتی روش مذاکره اونم، یعنی علاوه بر این که اون چی میخواد بگه، چه جوری میخواد بگش هم در بیارید، یعنی روش مذاکره اونم بدونید، حالا میتونید در مقابل روش اون یک روشی بزنید که بتونید تو مذاکره دست بالا رو از اون بگیرید. همه بیشتر توی مذاکرات به این فکر میکنن که اون چی میگه من چی بگم، ولی اون چه جوری میگه من چه جوری بگم رو فکر نمی کنن. این خیلی مهمه.
نحوه گفتن خیلی مهمه. ببینید دوستان، حالا میرسیم جلوتر، لحن مهم نیستا، نحوه گفتن مهمه. یکی از اتفاقات اشتباه تو مذاکره توجه کردن به لحنه. لحن تو مذاکره توجه کردن بهش فوق العاده اشتباهه. اوکی، حالا بریم جلوتر. پس اولین چیزی که در میاریم، خودمون رو میذاریم جای مقابل، روش مذاکرهش هم در میاریم. خب و 4 روش مذاکره اصلی دوستان در دنیای مذاکرات وجود داره در افراد متفاوت. یا افراد خالق مذاکره میکنن، یا افراد متفکر مذاکره میکنن، یا شنونده، یا عملگرا. این 4 دسته افراد رو ما داریم. اوکی، حالا یعنی چی؟ من یه توضیح مختصر بدم، بعد دیتیل وار، جزئیات وار همه رو بررسی کنم. ببینید دوستان، تو مذاکره ها یه سری وقتی تو وارد مذاکره میخوای بشی با یه فردی، باید تشخیص بدی که این فرد در این 4 تا کاتگوری کجا قرار میگیره. آدم خلاقیه، آدم متفکریه، آدم شنونده، یا آدم عملگراییه. ببینید غالبا یه توضیح کوتاه راجع به هر کدوم بدم. اول آدمای خلاق تو مذاکره شما غیر قابل پیش بینی معمولا عمل میکنن. خب هیجانشون بالاست، بلافاصله تو مذاکره سعی میکنن چیزی رو بنا کنن، از قبل چیزی رو تعیین شده ندارن. معمولا آدمایی هستن که خیلی شتاب زده عمل میکنن. این تا اینجا رو داشته باشید. آدمای متفکر غالبا تو مذاکرات آدمایی هستن که خیلی تو مذاکره، مثلا دیدید یه سری افرادی که باشون مذاکره میکنید طی مذاکره خیلی فکر میکنن. اینجور افراد هم از قبل معمولا پلنی ندارن و پلن خاصی ندارن، فقط حین مذاکره شروع به تفکر، شروع به آنالیز میکنن. افراد آنالیزگرایی. شما معمولا تو مذاکره با این افراد باید از قبل تمام جوانب رو سنجیده باشید، چون این افراد میان و کلی گرایانه موضوعات رو آنالیز میکنن، بعد شما رو به دردسر میندازن. یعنی معمولا افراد متفکر افرادی هستند که مذاکره باهاشون چالش برانگیزه. خب و شما باید خودتو واسه این چالش ها آماده بکنی. نکته بعدی افراد شنونده. ببینید افراد شنونده تو مذاکره اصلا دیدید یه سری افراد کلا گوش میدن. خب و این فقط میشنون و این افراد شنونده عموما دنبال یه ندای درونی هن که شما رضایت قلبی اینها رو حالا با یک حرفی به دست بیارید. معمولا آدمای کندی هن تو تصمیم گیری. یعنی شما آدمایی رو دیدی مثلا 1 ساعت 1 ساعت و نیم باید باهاش مذاکره بکنی تا تازه به یه نتیجه برسید. چرا؟ چون اون دنبال یک ندای درونیه. اینجور افراد معمولا تصمیم گیریشون دست خودشون نیست، تصمیم گیریشون به طرف مقابل برمیگرده. خب روند مذاکره رو ساده میکنن اگر شما استراتژی متناسبی با این افراد داشته باشید. یعنی بفهمید طرف خیلی شنونده است، دنبال یه ندای درونی آرامش بخش از طرف منه که مثلا بگم وای مثلا این خونه رو بخری بعداً اینقدر گرون میشه، این کارو بکنی اون میشه، و دنبال این مسئله است. این به شما کمک میکنه که توی این افراد بتونید با استراتژی درست‌تری بشید. یه سری افراد هم هستن خیلی عملگران. خب یعنی مثلا مذاکره باشون تایم کمی میبره، دنبال نتیجه گیری هن. خب با اینجور افراد سعی نکنید خیلی دیتیلی باشید. خیلی یعنی آدمایی هن که سریع روز اصل مذاکره رو باید باشون طی کنید، بگید نسبت به اون روز چه مواضعی دارید و سریع باش به نتیجه برسید. بخواید خیلی حرف بزنید، خیلی حرافی بکنید، تازه برعکس میشه، از اون ور میافتید، عملا جمع نمیشه. پس قبل از اینکه مذاکره کنید من این 4 روش رو به شما گفتم، باید در طرف مقابل این 4 روش رو در بیارید. حالا نحوه درآوردنش چیه؟ اوکی، نحوه درآوردن این روندها چیه؟ ببینید شما از چند روش میتونید این که طرف چه جوریه رو در بیارید. خب روش اول برخورد اول با اون افراده. ببینید بیشتر گوش میدن. خیلی آدمایی هستن که حالتهای تو فکر دارن، خیلی آدمهای این هستن آدمای خلاق، معمولا خیلی حرف میزنن، خیلی شتاب زده عمل میکنن. آدمایی که خیلی عملگران، میبینی طرف فقط دنبال نتیجه است. اوکی،
از برخورد اول میتونید در بیارید یا برید پیشینه مذاکراتشون رو ببینید. خب مثلا ببینید این آدمی که الان دارید باهاش صحبت میکنید قبلا چه چیزهای خریده و اون نسبت به چیزهایی که خریده یک برداشتی از طرف مقابل سعی بکنید داشته باشید. اوکی؟ اینجوری میتونید روش مذاکره طرف رو در بیارید. وقتی روشش رو در بیارید میتونید روش برعکس بزنید، یعنی بفهمید اوکی این آدم شنونده است، یعنی خیلی گوش میده. روش برعکس من چیه؟ این که من سعی کنم به طرف خیلی آرامش بدم. دیگه شما دنبال این نمیرید که خیلی موضوع از طرف همه جوانب بررسی کنید، نمیدونم موضوع رو خیلی دیتیل وار بررسی کنید، نه، میگردید ببینید مثلا تو موضوع مذاکرتون چه چیزهایی ممکنه دلنگرانی ایجاد کنه، همونا رو احساس آرامش به طرف میدید، مذاکره رو میبرید، تموم میشه. خب میای میبینید طرف آدم خلاقیه، خیلی شتاب زده عمل میکنه، سعی میکنید تو موضوع مذاکرتون خیلی خلاقانه عمل کنید، دو سه تا ایده خیلی خلاق بدید، طرف خوشش میاد امضا میکنه و مذاکرتون به نتیجه میرسه. یعنی روش برعکس شما در اینه که بفهمید طرف چه روش مذاکره‌ای رو داره به کار میگیره. حالا بریم سراغ این که یه سر دیتیل وار این 4 تا روش مذاکره رو بررسی کنیم. خب بریم تو روش مذاکره و افراد شنونده ببینیم اینا روششون چیه. اینا خیلی میشنون، خیلی نیاز به این دارن که امنیت بهشون بدید. اینجور افراد خیلی سخت نمیگن. افرادی که خیلی میشنون یه ذره دلشو به دست بیاری سریع آره رو میگن. خیلی روش مذاکره باهاشون راحت‌تر و سبک‌تره و دنبال آرامشه. اینو حتما نرید. اگه دیدید روشتون این آدمتون این روش مذاکره شنونده بودنه، بدونید باید بهش احساس امنیت بدید. آدمای خلاق، آدمای خیلی هیجانی ان، آدمایی ان که دوست دارن مورد ستایش قرار بگیرن، اکثرا نسنجیده عمل میکنن، یعنی چون خیلی انرژیشون بالاست نمیتونن خودشون کنترل کنن، خیلی نسنجیده عمل میکنن، زود از کوره در میرن، نکات اصلی براشون مهمتر. با اینجور افراد زمانی که میخواید وارد مذاکره بشید یک نکته رو در نظر بگیرید، نکته بسیار مهم که خیلی سعی کنید مورد ستایششون قرار بدید. خیلی سعی کنید بگید وای چقدر خوب، چقدر عالی، شما خیلی، یعنی دیدید آدم خیلی خلاقه، ایده داره میده، هی داره مثلا ایده پردازی، خیلی تاییدش بکنید. اینجور افراد تو مذاکره با تایید کردنشون بیشتر به نتیجه میرسید تا با جدال کردن باش. افراد متفکر معمولا افراد اهل پیشبینی، یعنی هی پیشبینی میکنن و قاعده گران. با اینجور افراد سعی بکنید یه دید از آینده بهشون بدید، بگید اگر این اتفاقات این مذاکره بیفته قاعدتاً باید این اتفاقات بیفته و این المان ها به وجود بیاد و این پیشبینی ها رو ما داریم و طرف وقتی ببینه شما ذهنش با اون میخونه خیلی خیلی میتونه بهتون کمک بکنه تو مذاکره. یعنی مثلا تو وقتی میبینید طرف خیلی متفکره، خیلی قاعده منده، هی بیای بهش ایده جدید بدی، مثل آدمای خلاق، هی بیای ستایشش کنی، بگی به به فلان میسار، از تو میترسه. چرا؟ چون هی تفکر میکنه، میگه این داره منو تعریف میکنه از من، هی منو تایید میکنه، چه خبره، قطعا یه چیزی هست، به قاعدش نمیشینه. ولی اگه بیای به همون فرد به جای اینکه بیای هی تاییدش بکنی، هی بیای یه جایی نقضش کنی، بگی ما پیش بینی اینه که اصلا این اینجوری میشه، ما تفکر اونه، که یعنی طرف ببینه تو هم اهل تفکری و قاعده گرایی، خیلی بیشتر باهات سنخیت پیدا میکنه، خب، و خیلی بیشتر باهات اتفاقا مچ میشه. اوکی. و حالا نکته‌ای که وجود داره، تعریف مذاکره اینه که مذاکره راه حل و روشیه که منجر به رضایت دو طرف بشه. ببینید دوستان، مذاکره رو اینجوری نبینید که من بردم حالا اگر اون باخت مهم نیست. این بدترین نوع مذاکره است. خب مذاکره باید برد باشه. یعنی شما به عنوان یک فردی که دارید مذاکره میکنید فقط باید به حالت برد فکر بکنید. یعنی برد، هیچ چیز دیگه ای نباید باشه. حالا من بردم طرف باخت، من اینو به این فروختم دیگه. شما اینجوری فقط آدم بده میشی. یعنی شما هیچ وقت توی اون کسب و کار آدم خوبه نمیشی. اوکی، که حالا من فروختم و دیگه تموم شد.
حالا من این مذاکره رو بردم و دیگه تموم شد. خب این اتفاق باعث میشه که شما بشی تقریبا شبیه مشاور املاک‌ها، تقریبا شبیه کسایی که مشاوره میدن تو امور خودرو و عملا و خرید و فروش میکنن و عملا هیچ موقع توی ایران اسم و رسم خوبی نداشتن. یعنی همشون درب و داغون و ترکیده و کسی بهشون اعتماد نداره، کلی حرف پشتشون تو جامعه است و اصلا کسی به اون صنف اعتماد نداره میشه. خب ولی اگه شما بیای بگی من مذاکرم برده و طرف 10 سال دیگه هم وقتی فکر کنه با مذاکره‌ای که با تو کرده ببینه هم تو بردی هم اون، قطع به یقین تو همیشه به عنوان مذاکره کننده خوبه مطرح میشه. خب مثالی که میتونم تو المان جهانی بزنم و فوق العاده مثال جالبیه، ببینید دوستان، ژاپنی ها، کره ها، سوئیسی ها معروفن به مذاکرات برد. یعنی شما که اصلا ببینید دیدها فوق العاده توی دنیا نسبت بهشون خوبه، هیچ گاردی نسبت به این کشورها نیست، ولی نسبت به آمریکا گارده، نسبت به چین گارده. چرا؟ چون همش مذاکرات میکنن خودشون برندن، کشور روبروشون رو ذلیل شده میکنن تو سطح بالا. خب این مذاکرات نیست اسمش، این تحمیل کردنه. تمیز قائل بشید، این دوتا رو با هم تفاوت بدید. مذاکره رو به خیال شید، یه جوره تحمیل کردن یه جوره. اگه اصلا قرار برید سراغ تحمیل کردن نیاز به این کارا نیست. و توی دنیا همیشه یادتون باشه به خاطر این وضع اینترنت و افزایش دادن آگاهی ها، افزایش دادن اطلاعات عمومی بین مردم، اتفاقی که داره میفته یک چیزه. خب این که خیلی هم نکته مهمیه که دیگه با افزایش آگاهی بین مردم تحمیل کردن داره کنار میره، خصوصا فرد به فرد. باید مذاکره کننده ماهری باشی که بتونی اینجوری کار خودت رو راه بندازی. اوکی، حالا تا اینجا فهمیدیم مذاکره یعنی برد. مهارت اصلی مذاکره گوش دادنه. خب گوش دادن فقط نه اینکه شما گوش بدی خب من گوش دادم. شنیدن در مذاکره 3 تا عملیات داره. باید علاوه بر اینکه میشنوید ارزیابی کنید، بلافاصله تفسیر کنید، بلافاصله عمل کنید. یعنی این 3 تا رو توی طرف مقابلتون باید توی شما ببینه که شما دارید گوش میدید، دارید تفسیر میکنید، دارید ارزیابی میکنید و دارید همون موقع عملیاتیش میکنید. اوکی؟ خیلی نکته مهمیه این 3 مورد، 3 آیتم، یعنی تفسیر کردن، ارزیابی کردن و عمل کردن. اوکی؟ خیلی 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 نکته مهمیه. حالا نکته‌ای که وجود داره، حتما تو مذاکراتتون واسه شنیدن این چند تا چیز باید رعایت بشه. حواس پرتی ایجاد نکنید. یعنی تو مذاکره یه دفعه شوخی کردن، یه دفعه نمیدونم وسط مذاکره یه 2 تا چای بیار، یه فلان بکن، بیسار، اینا اشتباهه تو مذاکره. ایجاد حواس پرتی زمان مذاکره فوق العاده اشتباهه. گوش دادن رو از شما میگیره. معمولاً و غالباً یادتون باشه یکی از دامهای مذاکره کننده های مطرح و قوی اینه، حین مذاکره با شما یک دفعه میگه که یه حواس پرتی ایجاد میکنه، برو فلان کارو بکن، مثلا چه میدونم یه 2 تا چای فعلا با هم بخوریم، یه اون فلانی چه خبر راستی، اون چه خبر، میگن بحث عوض کردن بهش دیگه. خب شما زمانی که تو مذاکره این رو میبینید بفهمید یه جایی بوده که شما داشتید دست بالا رو میگرفتی و طرف مقابل فهمیده، بلافاصله با ایجاد حواس پرتی داره تمرکز رو از شما میگیره. اوکی؟ حالا نکته بعدی که وجود داره به عنوان یک مذاکره کننده، برای اینکه طرف مقابل رو قانع بکنید که مذاکره برای شما مهمه، نکته های مهمی که تو مذاکره به وجود میاد و هی دوباره سوال کنید. خب وقتی دارید راجع به یک مذاکره راجع به یک مسئله صحبت میکنید، دو تا پارت مهم داره، هی راجع به مسئله سوال کنید، در حین شنیدن یک دفعه سوال مطرح کنید. اینجوری طرف دوزاریش میفته که اوکی تو داری خیلی خوب گوش میدی و خیلی خوب این مهارت و میفهمه که اون موضوع برای شما مهمه، نه اینکه مثلا این طرف یه موضوع مهمی رو داره پس ذهنشه و داره میگه و ازش رد بشه و شما رو اونجا فوکس نکنید، میفهمه که اون برای شما مهم نیست. حالا معمولاً مذاکره کننده های تاپ دنیا اصلشون اینه، میگن نکته های مهم و من این مذاکره میگم، اگر رد شدم و طرف مقابل سوالی نکرد یعنی من طرف مقابل رو قانع کردم. شما تو جاهایی که اگه یه دفعه موضوع مهمی پیش میاد یه سوالی که بکنید، مذاکره کننده دوزاریش دستش میاد که شما آدم باهوشی هستی، روند مذاکرهشو با شما درست میکنه. خب و سعی میکنه با شما منطقی تر برخورد کنه نه تحمیلی تر. اوکی؟ این از این نکته. نکته بعدی، تو حین مذاکره به محتوا توجه کنید نه طرز بیان. خب یعنی چی؟ یعنی مثال
توی مذاکره دارید صحبت میکنید، یه موضوع مهمی و مذاکره کننده داره به شما مثلا خیلی شل بیان میکنه، خب خیلی مثلا شل و خیلی ملو و اینا که اصلا انگار برای ما مهم نیست و اینا. شما نباید به طرز بیانش توجه کنید. چرا؟ چون اصل موضوع از دستتون در میره. روش برتر مذاکره کننده‌های خوب اینه که میان موضوع خیلی مهمی و خیلی شل، خیلی تو قالب طنز، دیدید میگن شوخی شوخی جدی میشه، شوخی شوخی عنوان میکنه و سر شما رو کلاه میذارن، همینه. خب میاد میبره تو فاز شوخی، میبره تو فاز این که موضوع مهم نیست با طرز بیان متفاوت و شما از محتوای اصلی جا میمونی. به خاطر همین تو مذاکره سعی کنین اصلا طرز لحن رو در نظر نگیرید، فقط گوش بدید به خود محتوا. نکته بعدی، قضاوت نکنید، کم قضاوت کنید. یعنی چی؟ یعنی حین مذاکره وقتی طرف داره با شما صحبت میکنه سوال بپرسید، قضاوت نکنید. نگید که مثال میزنم و مثلا راجع به یک موضوعی دارید صحبت میکنید، راجع مثلا قیمت یک کالایی دارید میخواید مذاکره بکنید، بیاید راجع به قیمت این کالا سوال بکنید، میگید که چرا قیمتش اینقدره؟ خب مثلا چرا قیمت شما اینقدره؟ نه قضاوت بکنید بگید که اصلا این نمیارزه. این قضاوت کردن تو مذاکره این دسته برتر از شما میگیره. میدونید چرا؟ چون مذاکره کننده میفهمه که شما نقطه ضعفت کجاست. ولی وقتی که چرایی مطرح کنی میتونی دلایل اونو نقص کنی و طرفو ببری عقب. ولی تا بلافاصله بگی نه بابا این نمیارزه، اصلا این چه قیمت چیه داری میگی، این میبره شما رو تو موضع ضعف. حالا اون موقع که شما قضاوت کردی اون شما رو قانع میکنه و مجبوری بکشی عقب. خب بارها این اتفاق براتون افتادی که من توضیح قیمتی رو قضاوت نکنید، دلایل بپرسید و دلایلش رو رد بکنید. اگر میخواید مثلا تو مذاکره راجع به اون قیمت تخفیف بگیرید، خب مثلا یه آپارتمانی به شما پیشنهاد دادن، اینجا قیمتش متری مثلا 20 میلیون تومانه، اینجوری برگردید بگید اصلا 20 میلیون تومان نمیارزه بابا، 20 میلیون تومان چیه؟ ولی سوال بپرسید چرا قیمتش 20 میلیون تومانه؟ طرف به شما میگه خب این موقعیتش خیلی اوکازیونه، خیلی دنجه، خیلی مثلا آسانسور داره، نمیدونم نوسازه و این حرفا، میاد واسه شما دلایل میاره. یکی از اشتباه ترین کاری که شما میکنید مقایسه است. میاد میگید خب همین ملک 2 کوچه بالاتر مثلا این. مقایسه نکنید تو مذاکره، باز دست برتر از شما میگیره. میدونید چرا؟ چون بلافاصله که مقایسه میکنید طرف رو مقایسه شما یه دلیل میاره، شما مجبوری دیگه مقایسه نکنید و دیگه راهکار فرار دیگه ای نداری، مجبوری اونو قبول کنید. ولی حالا بیا دلایلش رو رد کن. مثلا وقتی به شما میگه که مثلا به شما میگم این ملک نوسازه، میتونی بیای دلیلش رو رد کنی، بگی خب اوکی نوساز بودن دلیل برای همچین قیمتی نمیشه، الان تازه ملک قدیمی سازو میشه بازسازی کرد با سلیقه خودت، با سلیقه خودم میتونم بازسازی کنم، بس نوساز بودنش برا من پوانی نداره. اوکی، یعنی شما باید دلایلی که اون برای اون قیمت میاره رو بیای جوری برش دلایل بیاری که برای من پوان مثبتی نیست، نه اینکه بیای با مقایسه کردن با قضاوت کردن بخوای تو سرمال بزنی. اتفاقا نه، باید بیای بگی اوکی این بنفیت ها و این مزایایی که تو داری میگی اصلا مزایایی نیستش که من میخوام. اوکی، اینجوریه که میتونی تو مذاکره طرف مقابل ببری عقب. پس نه قضاوت میکنیم نه مقایسه میکنیم. خب نکته بعدی، اصلا احساسی نشید تو مذاکره. تا یه چیزی رو به شما میگم با احساسات باش برخورد نکنید. چرا؟ چون طرف مقابل میفهمه نقطه ضعف شما رو دست گذاشته. وقتی احساسی میشید، وقتی مثلا به شما میگم میخوای بری یه کالایی رو بخری، مثلا اون کالا 23 میلیون تومانه، شما مثلا 22 میلیون تومان پول نیاز داری، 1 میلیون تومان، اون طرف مقابل به شما تخفیف بده تا بلا فاصله که اینو عنوان کرد مثلا 23 میلیون تومان، شما بیای احساسی بشی وای ندارم، وای فلانه، وای بیساره، از این در بری، یارو میگه فدا سرم اینو نگه میدارم مشتری بعدی که اومد به اون میدم. ولی اگر بیای احساسی نشی، خیلی منطقی بتونی به طرف بگی که اوکی من برام این انقدر میصرفه، خیلی از در قدرت انقدر میخوای بدی یا میخوای ندی، اون پس ذهنش فکر میکنه با مذاکره با شما. ولی وقتی به احساسی بشی وای ندارم، وای فلانه، وای بیساره، ممکنه که آیتم مذاکره رو از دست بدی. اوکی، حالا نکته بعدی گوش دادن واکنشیه. تو مذاکره حتما باید گوش دادن واکنشی داشته باشید. یعنی حین گوش دادن بیا بگی که بله درسته، سرتو تکون بدی، یعنی این تکون دادن سر خیلی مهمه. بیا بگی بله درسته، اوکیه، حتی حرفی هم نمیزنی این سر تکون بخوره. اوکی، که طرف بفهمه شما داری گوش میدی.
و نکته بعدی، حین گوش دادن همیشه یادتون باشه از تو میمیک صورتتون سعی کنید گوش دادن رو نشون بدید و سرتون. پاتون رو جابجا نکنید، روی صندلی و جایی که نشستید عقب و جلو نشید. چرا؟ چون بلافاصله اینکه مثال اینا حالتهای احساسی به شما دست میده. بلافاصله اینکه تو موضوع احساسی میشید معمولا بدن خودشو میکشه به جلوی صندلی. بهش میگن نشستن استرسی. شما خودتو میاری جلو، اینجوری میشینی، کلتو میاری جلو. اوکی؟ این بده. این میفهمی که طرف یه احساساتی به شما وارد کرد. خیلی عقب تخت میشینی، با میمیک صورتت واکنش نشون میدی، نه اینکه پاتو بیاری، پاتو بندازی رو پاتو برداری، فلان کنی. خیلی تو مذاکره خیلی مهمه. یعنی شما وقتی راجع به موضوع خیلی مهمی میخوای مذاکره بکنی، مذاکره کنندت قوی باشه، از دنیا در میاره که شما چه جور شخصیتی هستی، بعد میتونه اون دست بالا رو بگیره. ولی شما با رعایت یه سری اصول میتونید شما دست بالا خودتون رو بگیرید. نکته بعدی، خب نکته بعدی که خیلی مهمه اینه که سعی بکنید حین مذاکره مطالب رو تو ذهن خودتون خلاصه بکنید. معمولا مذاکره کننده های خوب اینقدر میپیچونن و مطلب تو مطلب میگن اصل مطلب جا میمونه. سعی کنید تو ذهن خودتون یه خلاصه ای از مطلب داشته باشید و تیترها رو تو ذهن خودتون داشته باشید. نکته بعدی که خیلی مهمه، یه سری از مذاکره کننده ها حین مذاکره مینویسن. خب این یه پوان مثبت میتونه داشته باشه و یه پوان منفی. پوان منفیش اینه که میتونه برای شما عدم تمرکز ایجاد بکنه، چون معمولا الان حواستون اینجوریه که مثلا 30% درگیر نوشتن، 30% درگیر گوش دادن، 30% درگیر آنالیز کردن. سعی بکنید به عنوان مذاکره کننده تو ذهن خودتون خیلی خوب آنالیز بکنید. خب تو ایران یه چیز اشتباهی که جا افتاده، تا میرن تو جلسه میشینن همه دفتر خودکار میذارن رو میز که مگه ما خیلی برامون این جلسه مهمه، میخوام همه چیشو یادداشت کنیم. خب ولی تو مذاکره کننده های تاپ دنیا اینجوریه که طرف مذاکره کننده هیچی جلوش نیست، فقط حواسش کاملا به بحثه و اگر موضوع خیلی جدی باشه یک میرزا بنویس کنار خودش داره که اون نکات رو مینویسه و اگر هم خیلی موضوعات مهمه که ممکنه فرار باشه، مذاکره کننده در پایان جلسه نکات رو مینویسه، نه در حین جلسه. خب یعنی میاد اون خلاصه ذهنیش رو میاره رو کاغذ که فراموشش نشه. حتما اینو لحاظ بکنید. نکته بعدی، مهمترینی که از مهمترین اصول مذاکره کننده های برتر مدیریت مشاجره است. خب چون معمولا مذاکره ها به مشاجره میرسه، یعنی به درگیری میرسه، به دعوا میرسه، به بحث های سنگین میرسه. خب حالا مدیریت مشاجره رو شما باید یه چیزی رو در نظر بگیرید، مدیریت خطر و فرصت. خب یعنی شما میتونید یه مشاجره، یه درگیری رو به بهترین فرصت تبدیل کنید، میتونید انقدر بعد مدیریتش بکنید که بشه بیشترین خطر برای شما. خب حالا نکته اول، 2 مسئله خیلی مهمه توی مدیریت مشاجره. 1 افزایش صداقت، 2 روبرو شدن با مسئله. ببینید تو مشاجره فرار نباید بکنی، چون وقتی که فرار بکنی این موضوع وقتی طولانی تر بشه ممکنه حل کردنش سخت تر بشه. نکته بعدی، باید صداقت رو ببری بالا. چرا؟ چون وقتی صداقت رو نبری بالا ممکنه خطر مذاکره بیشتر از فرصتش بشه. پس این 2 نکته، اولین کاری که انجام میدید سریع با مسئله روبرو میشید، نمیذارید به موضوع زمان بخوره. نکته بعدی افزایش صداقت. خب حالا چند تا مسئله داره، چند تا روش برخورد با مشاجرات داره. نکته اول 1 یه جاهایی تو مشاجره باید عقب نشینی و اجتناب بکنید. خب تو چه مسائلی؟ یعنی ببینید تو چه موضوعاتی اصلا ما میذاریم حتی به موضوع زمان بخوره، میایم عقب نشینی و اجتناب میکنیم. 1 موضوع خیلی پیش پا افتاده و ساده باشه. خب یعنی چی؟ یعنی شما وارد یک مذاکره شدی، خب و توی مذاکره یک موضوع یه دفعه مشاجره ایجاد میکنه، یه التهاب ایجاد میکنه، ولی تو ذهن خود سریع آنالیز کنید موضوع پیش پا افتاد اصلا بهش نپردازم، اصل مذاکره میمونه. حتما یادتون باشه یکی از دلایل عمده شکست مذاکرات بزرگ اینه که سر چیزای کوچیک اجتناب نمیکنن. خب مثال تو برجام، چرا برجام از اول شکست خورده بود؟ چرا اول از همون ابتدا برجام ایران، برجام هم یه جور مذاکره است، یه جور مذاکره کننده داره، چرا برجام از اول شکست خورد و اصلا روزی که امضا شد و مردم ریختن تو خیابون کاملا مشخص بود معاهده کاملا تابلویه و اذیت کننده است؟ 1 دلیله.
خب دلیلش این بود که موضوعات پیش پا افتاده‌ای در برجام بود که باعث مشاجره میشد و مشخص بود که هر کدوم از این طرفین یک روز اینو بهانه میکنن. خب بلافاصله که مذاکرات امضا شد، بحث‌های موشکی، بحث‌های حقوق بشر، بحث‌های فلان، بحث‌های بیسار، موضوعات متفاوت که اصلا حل نشده بود. یعنی شما اونجا میتونید ببینید این مذاکره، حالا ما هم میدونستیم که طرف ما اجتنابی نمیکنه. خب اجتناب از تنش نمیکنه، اتفاقا بیشتر به تنش دامن میزنه، چه طرف ما چه طرف اونا، که دیدیم این اتفاق افتاد. اوکی، نکته بعدی که خیلی توی مذاکره و روشش تو مشاجره خیلی مهمه، با طرف اصلی که مشاجره باش شکل گرفته مذاکره رو پیش ببرید. یه سری موقعات تو مشاجرات معمولا میگن یکی رو بیاریم اینو حل بکنه فلان کنه بیسا، این اشتباهه. دو طرف مشاجره با هم مذاکره بکن. نفر بعدی رو نرید، چون معمولا اون نفر حکمش اینه، گفتن حلش کن. خب اون به نفعشه که حل بشه، پس نفع شما رو در نظر نمیگیره، فقط حلش میکنه، مقطعی حل میشه و بعد ادامه دار میشه. نکته بعدی که بعد از مشاجره دوری کنید، زمانی که امکان باخت شما بالاست. یعنی یه موضوع شما میدونی اگر من برم سر این موضوع مشاجره کنم باختم احتمالش 90%، مشاجره نکن سرش، باید مذاکره کنی. یعنی میری میبینی که اوکی، مثال میزنم و من با یکی دعوا کردم، فردا باید برم دادگاه، دعوای بعدی رو بکنم میشه مشاجره بعدی، من باز احتمال باختم بالاست، باید برم مذاکره کنم صلح کنم. پس اون هرچی گفت من باید قبول کنم. پس زمانی که احتمال باخت شما بالاست نباید مشاجره بکنید. نکته بعدی نداشتن زمان کافی. یعنی چی؟ یعنی این فکر رو بکنید اوکی، من توی مذاکره ایم که به مشاجره کشیده شده، نهایت میبینم این بخواد نیم ساعت 40 دقیقه دیگه مذاکرهمون میتونه زمان داشته باشه، من میخوام مشاجره رو ادامه بدم شاید 2 ساعت زمان ببره و دیگه طرفین وقتی نداشته باشن واسه ادامه، اونجا من مشاجره نمیکنم. یعنی جایی که شما زمان نداری یه موضوعی رو حل کنی هم از مشاجره دوری کن. پس 4 تا چیز گفتم که باید تو این زمانه از مشاجره دوری کنید. اگر باخت احتمالش سمت شماست، اگر زمان کافی وجود نداره، اگر بحث میخواید بکنید با کسی که اصلا مشاجره با اون نیست، میخواد نمیدونم یکی میانجیگری کنه و اینا اصلا برای شما مناسب نیست. 2 زمانی که موضوع خیلی پیش پا افتاده است، بی خیال مذاکره بشید، بی خیال مشاجره بشید. اوکی، حالا زمانی که مشاجره اتفاق افتاد وظیفه شما چیه؟ حالا میخوام این موضوع رو بررسی کنیم.